سرنوشت سوم همانند سرنوشت دوم این هست که اینها به فضای خارج از منظومه پرتاب میشن، اما این پرتاب اینقدر سرعت نداره که اونها رو کاملا از فضای منظومه به خارج برونه، بلکه در یک فضایی بین منظومه و بین ستارگان معلق میذاره. در طی 10 میلیون سال تعداد این دنبالدارهایی که در این شرایط قرار میگیرن به تدریج زیاد میشه تا در نهایت تشکیل یک کره‌ای رو میدن که در بسیار دوردست اطراف منظومه رو پوشونده. این کره رو امروز اورت کلاود میگن. از حلقه کویپر یکی از اونها که مدارش بسیار نزدیک به مدار سیارات خارجی منظومه و از نظر وزن هم بسیار بزرگه، سیاره پلوتوست. در واقع باید گفت که پلوتو یکی از اجرام حلقه کویپره، اما به علت بزرگی و نزدیکی مدارش به مدار سیارات دیگه جزو سیارات منظومه شمسی محسوب میشه. اینجا لازم به تذکره که بگم که افت مداری بعضی از این دنبالدارها به درون منظومه اینقدر کند بود که در نهایت بعضی از اونها به قمر بعضی از سیارات خارجی تبدیل شدن. اگر خاطرتون باشه ما تا به حال شاهد 2 نوع بمباران بودیم. اول بمباران خرد سیارات و دوم بمباران دنبالدارها. اما چون این بمباران‌ها در سرنوشت سیارات مخصوصا زمین و بالاخص در مورد چگونگی ایجاد حیات بر روی این سیاره از اهمیت خاصی برخورداره، من قدری در مورد این بمباران‌ها بیشتر صحبت میکنم. در ابتدا بد نیست در همین رابطه من به نکته بسیار مهمی اشاره کنم، اون هم در مورد جو زمینه. زمین در مرحله اول شکل‌گیری سیارات یک جوی از صحابی خورشیدی در اطراف خودش داشت، اما در مرحله دوم به علت وزش بادهای شدید تیتوری این جو از اطراف زمین روبیده شد. در اثر ادامه بمباران خرد سیاره ها و شدت گرفتن آنها بر سطح زمین، سطح این سیاره به تدریج گرم و در نهایت کاملا ذوب شد و از متصاعد شدن گازها از این مواد مذاب یک جو ثانویه‌ای اطراف این سیاره رو فرا گرفت. در طی زمان از شدت بمباران خرد سیاره‌ها بر سطح زمین کاسته شد، به طوری که در طی 10 میلیون سال سطح این سیاره سرد شد. اما باید توجه داشت که بمباران خرد سیاره‌ها بر سطح زمین به هیچ وجه قطع نشد. در همین حال بود که بمباران دنبالدارها یعنی بمباران دوم شروع شد. اما باید توجه داشت که شکل بمباران دنبالدارها با شکل بمباران خرد سیاره‌ها بر سطح زمین متفاوت بود. این به دلیل این هم بود که جنس این دوتا با هم متفاوت بود. همینطور که من قبلا اشاره کردم جنس دنبالدارها برفی گلی بود. این مواد در برخورد با جو زمین متلاشی شده و شرایط جو زمین رو عوض کردن. نکته مهم و جالب رو که اینجا جا داره من بهش اشاره کنم چگونگی بازگشت ماه به سمت زمین و قمر شدن مجدد اون هست. ماه همانند زمین 2 مرحله از بمباران رو پشت سر گذاشت، اما برعکس زمین به علت جرم کمترش تمام گازهای متساعد و جوی که اطرافش تشکیل شده بود رو از دست داد. به همین علت جرمش در طی زمان کاهش پیدا کرد و همین هم باعث شد که مدار اون به تدریج بزرگتر بشه و در نهایت به مدار زمین نزدیک شده و قمر اون بشه. در پایان جا داره من به این نکته اشاره کنم که با توجه به این مدلی که عرضه شد سیارات طی 2 مرحله ایجاد شدند و طی 2 مرحله رشد داشتند. مرحله اول قبل از دوران تیتوری و مرحله دوم بعد از دوران تیتوری بود. در مرحله اول رشدشون به علت ریزش مواد درون صحابی خورشیدی بر روی اونها بود، اما رشد مرحله دوم به علت 2 نوع بمباران که ازشون نام برده شد بود. حال اگر بخواهیم طول زمان ایجاد منظومه شمسی رو ارزیابی کنیم، باید گفت که طول زمان مسافرت M0 تا صحابی خورشیدی کمتر از 400,000 سال و مرحله اول کمتر از 500,000 سال بوده است. طول زمان تعادل هیدروستاتیک صحابی چند میلیون سال
و مرحله دوم از شروع فاز تیتوری تا پاک شدن منظومه از دیسک پیرامون ستاره‌ای حدوداً 10 میلیون سال بوده است. اگرچه بمباران‌ها تا حدود صدها میلیون سال پس از آن ادامه داشته. حال باید دید که این فرضیه چگونه میتونه معمای منشأ حیات رو حل کنه.